آوتلوک نیو گروپ کانتکت. برای کانتکت کردن میاریم در گروپ نیو آیتمز و از اینجا انتخاب میکنیم کانتکت یک ایمیل آدرس و یا کانتکت دیتیلز می باشن که در خود آوتلوک ذخیره میشه و اگه وقتی که ایمیل سند میکنین، ریسیو میکنین و یا ریپلای فوروارد میکنین، از این کانتکت استفاده کرده میتونین. در کانتکت مثلا در جنرال میاین فول نیم شات میکنین. در مثال فول نیم یک شخص هست، باید شخص برای کمپانی اد میکنه، مثلا USWDP Career Center فول نیم است، کمپانیش از FHI 360، جاب تایتلش از NA not available، فایل است یا جاب تایتلش میگیم Career Center. به این شکل ذخیره میشه یا فرمتش چیز میکنین، چی رقم نشان داده شود. مثلا میگیم Career Center FHI Career USWDP Career سنتر USWDP Career FHI 360 میگیریم. میتونین بالای عکس کلیک کرده یک عکس نیز برش اپلود کنیم. ایمیل آدرسش تایپ میکنین، ایمیل آدرسش از مثلا FHI USWDP @gmail.com. دیسپلی است به این شکل نشان داده میشه. وب آدرس وبسایتش نشته میکنین در مثلا www.facebook.com/USWDP USWDP یا کابل یونیورسیتی. انسان مسیجینگ آدرس برش داده میتونین. فعلا اویلیبل نیست. شماره های تلفن داره، مثلا شماره تلفن بر بزنس یک شماره تلفن میتین و موبایل نمبر. اینی کانتکت دیتیلزی که در اینجا داره تمامش فیل کرده میتونیم. همچنان اینجا برای نوت گرفتن میتونیم یک چیزی رو یادداشت کنیم. برای از این کانتکت ما جور میکنیم نوت سر یادداشت کنیم. کانتکت که جور کردین میتونین سیو اند کلوز کنین و یا دیلیت کنین. من میام در فوروارد از بیزنس کارت رو فوروارد میکنیم به یک شخص دیگه. مثلا بر کی روان شوه، ایره روان میکنیم با حسنی به این ایمیل آدرس CC و BCC و سابجکت ها میدیم و با شکل بیزنس کارت به این شکل یا عکسش نشان داده براتون روان میشه. بالای از اینکه دبل کلیک میکنین کانتکت دیتیلز براتون در هر جایی که روان کرده باشین باز میکنه. میتونید را سند کلیک کنین به شکل بیزنس کارت و بدون از اینکه به شکل بیزنس کارت روان شده که فوتو هم داشت به شکل اینترنت فرمت یا وی کارت روان میکنین. به همون شکل تاچ یا تو باز میکنین کانتکت دیتیلز تمام میشه نشان میده براتون. و یا این میتونیم به شکل کانتکت آوتلوک روان کنین. یعنی در آوتلوک ما شما میره که جور میکنیم کانتکت این اگر مرکز دیگر روان کنیم اونا هم در آوتلوک خود همی یوزرنیم با تمام دیتیلز جد کرده میتونن. پس ما این میخوایم به حسنی روان کنم این بار با دیگه فرمت و در سابجکتش نشته میکنم. در سابجکتش نشته از کابل یونیورسیتی و در سابجکتش میرسانم که کانتکت آوتلوک سن میگن. حالا بریم در ایمیل آدرس دیگر خود در میل باکس بریم حسنی میل باکس خود رفرش میکنیم. خب یک ایمیل آدرس ما رسید که به شکل کانتکت بود. باز میکنیم میتونیم میره در این کانتکت از این آوتلوک نیز سیو کنیم. سیو میگیم سیو اند کلوز. حالا وقتی میایم در کانتکت های خود در بین که طرف چپ صفحه است کانتکت و اینجا برنامه USWDP Career Center کانتکت را که سیو کرده بودیم یا بر ما آمده بود اینجا دیتیلز بر ما شما نشان میده. میتونیم از اینا نیز استفاده کنیم. و همی کانتکت که ما شما جور کردیم میتونیم با شکل وان نوت نیز ایره در نوت خود اد کنیم. مثلا ما میخوایم داخل از این نوت ایره اد کنیم به این شکل کانتکت دیتیلز داخل نوت میتینگ نوت یا نوت را که گرفته بودیم در اونجا اد میشه و از این باز هم استفاده کردن. و میایم در دیتیلز میتونیم دیتیلز شاد کنیم دپارتمنت آفیس و پروفشنال نیک نیم تایتل منیجرز نیم استان و دیگه مشخصات برسانیم. و میایم در آل فیلدز در مثال آل میل فیلدز یا دیگه کاتگوری CC و BCC و اینا رو بر از ایمیل شات میکنیم. و یا میایم اینجا آل اپاینتمنت فیلدز اپاینتمنت فیلد ها ریمایندر و اینا رو بر ست کرده میتونیم برای یک کانتکت دیتیلز. و
همچنان میتونیم بریم در کمیونیکیت ایمیل روان کنیم بر از ایمیل آدرس یا کانتکت دیتیلی که داریم و یا میتینگ جور کنیم همراهش و یا همچنان کال کنیمش بزنس کال از طریق اسکایپ و یا پیج یا وبسایتی که داره بریم به وبسایتش سر بزنیم یا در فیسبوک لینکی که داده بودیم یا هر وبسایتی که باشه با اوجا رفته میتونیم اساین تاسک یک تاسک برش اساین کرده میتونیم که تاسک استفاده کار میکنیم. میم در بزنس کارت آپشنز یا ستینگایش چیج کرده میتونیم این بزنس کارت به چه شکل باشه، مثلا ایمیجش به طرف راست باشه یا به طرف پایین باشه و یا به طرف بالا باشه به طرف چپ میگم به طرف راست باشه ایمیجش و چینج کرده میتونیم یک عکس دیگه را به عوض ایمیج اپلود کرده میتونیم. ایمیج ایریا 32% و یا کوچکتر بزرگتر جسایش چینج میکنین. ایمیج الاینمنتش مثلا به طرف تاپ سنتر بالای سی وسط باشه و یا سنتر باشه در سی وسط باتم لفت به طرف چپ باشه در سی وسط الاینمنتش نظر به جایی که است ست میکنیم و یا بک‌گراند کلر نیز داده میتونیم که بک‌گراندشان بینی رنگ باشه کلر بگیره برخواد و فول نیم اینا رو هم که داده میتونیم تکست اینایشان فارمتینگ انجام بدیم در اینجا و اگر پس کارت به حالت استاندارد برمیگردونیم رزت انتخاب میکنیم تا تمام پس به حالت استاندارد خود برگرده. میتونین برای از کانتکت ما فالو اپ اینا رو هم اد کنیم تا هر وقت که ایمیل روان میکنین این تگ ها را نیز همراه خود داشته باشن و همچنان میتونیم از تاب انزرت فرمت اینا از آپشن‌هاش و سیتینگ‌هاش کار بگیریم برای از کانتکت. وقتی کانتکت ما تمام شد میتونیم سیو اند کلوز کنیم و یا میگن سیو اند نیو که یک کانتکت دیگر جور کنیم. میتونیم سیو اند نیو انتخاب کنیم یک کانتکت خالی میه بر ما شما که ایره ادامه میتیم از سر جور میکنیم. این دیتیلز ضرور نیست تمامش برسه فقط ایمیل آدرس شما رسانین ایمیل آدرس طور مثلا یک کانتکت جور میکنیم به نام کابل یونیورسیتی 123 دیسپلیش به این شکل می اکسپت کرده میتونید تمام جزئیات دیگه ایش نیست خانه‌پوری کرده میتونید و در آخر سیو اند کلوز هم گفته میتونیم تا سیو شوند و دوباره وقتی در گروپ کانتکت میم کانتکت هایی که جور کردیم میتونیم باز کنیم و یا کانتکتی که بر ما رسیده و این طور مثال کانتکت خود باز میکنیم و از اینجا میتونین کانتکت from the same company یعنی کمپانی و دیتیلز اینایش یکی میگیره و فقط یک کانتکت اینا با دیتیلز اینا رسانده میتونیم و در آخر میتونیم اینا را کلوز کنیم. کلوز کردیم میتونیم بریم در کانتکت گروه و از اینجا هم کانتکت های را که اد کردیم تمام شب ببینیم مثلا یک دانه رد کرده بودیم که از یک ایمیل آدرس دیگه بر ما روان شده بود. کانتکت های را که جور کردیم میریم در ایمیل سپین و از اینجا کانتکت انتخاب میکنیم. میتونیم از اینجا کانتکت جدید اد کنیم و یا نوع نمایش از این قسمت چنج کنیم. فعلا به شکل پیپل نشان داده میشه هر کدامش انتخاب میکنید دیتیلز هم میبینین و به شکل بزنس کارت میخواین ببینین نوع نمایش صفحه است دبل کلیک میکنین بالاش دیتیلز یا بزنس کارت نشان میده به شکل کارت نشان داده شده هر کدامش این جزئیات زیادتر داره و جزئیات کمتر یا تنها به شکل فرم نشان داده شده کانتکت اینفورمیشن به شکل لیست نشان داده شده و یا منیج میکنین به شکل دیگر نشان داده شده و هر کانتکت را که انتخاب کرده میتونین از اینجا میتینگ برش اد کنین که مستقیم نامش در میتینگ بیاید بر از اون میتینگ سند کنین و یا مور مثلا اساین تاسک و یا دیلیتش کنین کانتکت میتونین از اینجا نیز دیلیت کنین. کانتکت گروپ در کانتکت گروپ ما شما میتونیم میره انتخاب کرده کانتکت هایی که در آدرس بوک و یا خود ما نو جور میکنیم و یا در خود کانتکت لیست داریم از اینا میتونیم یک گروپ جور کنیم. نام گروپ در اینجا تایپ میکنیم مثلا نام گروپ ما هست USWDP استاف ممبرایش در اینجا اد کرده میتونیم. برای اد کردن ممبرز میم بالای اد ممبرز کلیک میکنیم. from outlook contacts از کانتکت های outlook میگیریم که دو دانه داریم یک کابل یونیورسیتی و افجای میان افجای میگیرم بالای ممبرز کلیک میکنیم در اینجا اد شد بعدا اوکی یک ممبر شد و من در اد ممبرز مثلا از آدرس بوک اد میکنیم کانتکت هایی که در اوتلوک کانتکت سیو کرده باشیم و کانتکت هایی که بر ما ایمیل روان کرده باشه و یا ما بر از اون ایمیل روان کرده باشیم در آدرس بوک ما اونا ذخیره میشه که همین فعلا دو دانه ایمیل آدرس است و یعنی در ممبرز اد کرده میتونیم و یا من در اد ممبرز نیو ایمیل کانتکت یک ایمیل کانتکت نو خود ما جور میکنیم
نوع دیسپلی چی باشه؟ طور مثال نمایشش باشه احمد، ایمیل آدرسش باشه مثلا navidx1@gmail.com و این را در کانتکت هم نیز اد کرده میتونیم. و اوکی میگیم و کانتکت جور شد و هم در ممبرز گروپ که جور میکنیم در اوج همه شد. هر کدامش انتخاب کنیم میتونید ریموو کلیک کنید تا از اینجا ریموو شود و اگر تغییرات آورده باشین اپدیت میگین تا پس هم تغییرات جایزه بگیرید و هر کدامش که انتخاب میکنین ایمیل سند کرده میتونین دفعتاً و یا میتینگ نیز برش ست کرده میتونین. وقتی گروپتان تکمیل شد میتونین فاروارد کنین و یا سیو اند کلوز. از اینجا میبینیم که یک کانتکت گروپ نیز جور شده و ایکانش فرق داره. حالا اگر خواسته باشیم از اینا استفاده کنیم یک میل نو جور میکنیم، نیو ایمیل و در تو امو کانتکت را که جور کردیم از آدرس بک اد میکنیم. بالای آدرس بک کلیک میکنیم دیگه کانتکت گروپ که بود اد میکنیم در تو. اوکی، حالا کانتکت گروپ اد شد. ضرور نیست که ایمیل هایش جدا جدا ماشته کنیم. میشه 1000 2000 یک دانه ایمیل باشه. وقتی رو باز میکنیم براتون نشان میده که کدام ایمیل ها شامل از گروپ می باشه و بر تمامش یک بار ایمیل روان کرده میتونیم.